سلام خاکی، صبحت بخیر. امروز میخوایم بریم کفشامون رو بشوریم بیایم. بیا برای چی بای نمیستی تو؟ وایسا وایسا. آفرین سودس. سلام انار کوچولو. برو خاکی، برو خاکی، برو. روش دیگه. اون آبی سوگل جانم. این خرید دیگه پیر شده، فایده نداره. واقعا با تعویزش کنیم. خب باید من میرسم. پیاده شم. بذار یکم علف بخوره. باش بله. سر دوهار می یا بریم با کدوم با همون باقی که هرگز نداره. ای بله نفس صیاد به پایش نداره. ای یا بریم دشت کدوم دشت همون دشتی که آهو ناز داره. ای بله صیاد به پایش ناز داره. ای بله سیلم را مزن خرگوش دشتم را نزن. خاکی دیوونه شده، خاکی دیوونه شده، چپ نمیره راست نمیره. بچه ها به نظرتون خاکی بازنشسته بشه؟ اگه آره لایک رو بفرست. برو برو نه تو میری نه خاکی. زیر درخت آلبالو گم شده. خاکی خفه خاکی شدم. نمیره. خاکی برو. خاکی برو. برو. شا. شا سر. همینجا پیاده شو.
خاچی را بزنیم بریم اینجا خودمون بریم. بیا پایین. ماشاءالله. بیا اینجا بیا اینجا. خاچی رو ببند. اینجا ببندیمش. بیا. رسیدیم. خدا امروز هم روزیمون داد. خدا را شکر. عجب ماهیه. باید چند پارش کنی سهر.
گرمه. بحث. و خیلی خوشمزه شده. عالیه.